صبح ذهنتو پاکسازی نکنی این اتفاقات برات رخ میده. ببین ذهن مثل یک بمب اتم هستش. وقتی که تو بهش نظم و ترتیب ندی، درستش نکنی، دائما در طول روز منفجر میشه و این انفجارها آسیب میرسونه به بدنت، آسیب میرسونه به سیستم عصبی، افسردت میکنه، حالتو بد میکنه و باعث میشه که تو تصمیمات اشتباه بگیری توی زندگی. اول صبح اول ذهن خودتو پاکسازی کن، آرامش کن، لوب فرانتال خودتو خاموش کن تا این همهمه های ذهنی خاموش بشه، تا بتونی بهتر فکر کنی، تا بتونی بهتر اقدام کنی، تا بتونی به آگاهی برتر متصل بشی.